سلام دوستای عزیز، سارا هستم. شما رو بسیار خوش آمدید میگم به این ویدیو. امیدوارم مرجع هستین، جور و صحت سلامت باشین و از شما بسیار تشکر میکنم از اینکه این ویدیو را بر دیدن انتخاب کردین. موضوع ویدیو امروز ما آموزش آهنگ زیبای محلی می باشه، یعنی آهنگ فولکس موزیک که بسیار زیاد یک آهنگ زیباست دوستای عزیز، چون که ما مصروف تات بلاول هستیم. آهنگای بسیار مشهوری که در افغانستان دمی تات جور شده، ما میخوایم تا اندازه کوشش کنیم که آهنگای بسیار بسیار مشهورشه که از توان من سمورار خدمت شما ویدیو تهیه بکنم و امروز هم نوبت ای آهنگ بسیار زیبا میرسه. میریم دوستای عزیز یک جای شروع میکنیم و پیش از شما معذرت میخوایم اگر در ویدیو کاستی ها دیدین. دوستای عزیز، ما این آهنگ میخوایم که از جی بخونم، یعنی وقتی که از جی بخونم این جی میجر سکیل میشه. از جی میجر سکیل رو میخونم و شما از جی شاید در بسیار کسا کچ بالا باشه، ولی به نظر من آواز مدمی خوب است و چون آهنگ مست است خوب است که نوتای بالا رو بخونیم. به نظرم که زیباتر به گوش میرسه و اگر شما که اگر پایین میخواستین که نوتای پایین تر بخونین، یعنی کشتانه پایین کنین، شما خودتون انتخاب به دست خود شما است. من اسکیل بر شما نشان میدم که شما بفهمین که چی رقم از بعد تو شما میتونین عین کار در اسکیلای پایین هم بکنین. اسکیل قسمی است، یعنی اسکیل چی است؟ اسکیل برای ما میگه که اینی نوت ها در آهنگ استفاده شده، یعنی راه را برای ما نشان میده، یعنی جی پی اس است، برای ما رو کمک میکنه که ما نوت های آهنگ باسونی پیدا کنیم، بخونیم و بنوازیم. در تات بلاول ما لینکش در بالا میمونم، اگر شما ندیدین تا او را حتما چک کنین پیش از اینکه ویدیو رو میبینین. ولی ما بازم کوتاه یک تشریح میکنم. امی تات بلاوله ما اینجا یک دفعه رو میکنم. شب تو برازگار من میمانی، گل سیبم یار. ای ماه نهان بیار من میمانی، گل سیبم یار. ای ابر سیاه تو هم به این حالت زار، گل سیبم یار. بر دیده عشق بار من میمانی، گل سیبم یار. شب کجا بودی گل سیبم یار؟ پیش یار خود گل سیبم یار. وا گل سیب، گل سیب، گل سیبم گل سیب. او سرخ و سفید گل سیب، گل سیبم گل سیب. او عکس بچه گل سیب، گل سیبم گل سیب. او عکس بچه گل سیب، گل سیبم گل سیب. دوستای عزیز، آهنگ از اینمی جی میجر کورد شروع میشه و از گه شروع میشه. ما بعض از شعرها را پیدا میکنیم که واقعا این واقعیت‌های جامعه ما را نشان میتن در افغانستان و بسیار تأثیر کننده است. و ما را انتخاب کردیم چون هیچ نشنیده بودم، خواستم یک چیز نو بگویم. یار جانا بگو بیا با ما یاری کو، گل سیبم یار. ما را میبرند تو گیریه و زاری کو، گل سیبم یار. ما را میبرند جای دیگر میفروشند، گل سیبم یار.
داری بیا خریداری کو گل سیبم یار جان بگو گما پا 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 گما پا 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 بیا با ما یاری کو گل سیبم یار جان بگو بیا با ما یاری کو گل سیبم ما رو میبرن تو گیر یه وزاری کو گل سیبم ما رو میبرن جای دیگر مصر روشن گل سیبم گر پیسه داری بیا خریداری کو گل سیبم شب کجا بودی گل سیبم پیش یار خود گل سیبم وام گل سیب گل سیب گل سیبم گل سیب او عکست بچه گل سیب گل سیبم گل سیب او سرخ و سفید گل سیب گل سیبم گل سیب خب دوستای عزیز، وقتی که ما در این قسمت که میگیم یار جان بگو بیا با ما یاری کو گل سیبم نیسا گریسا گل سیبم نیسا گریسا ما رو میبرد تو گیر یه وزاری کو گل سیبم ما رو اینجا دوستای عزیز، من این نوت ها را کلش از سر از اینا، یعنی این یک میل بسیار زیباست. من از این نوت ها میلخشم و بسیار یک زود در کمیتم و باز دوباره میلخشم در بیجه میایم. ما رو میبرن جای دیگر مصر روشن گل سیبم که دوستای عزیز، من وقتی که دو نوت میخوانم یعنی که من پره امرای سک وقتی که از پا به سه میرفتم و از سه دوباره من پا میمدم، من این نوت ها رو تچ کده رفتم از اینجا و سر از اینا لخشیدم و رفتم، باز دوباره لخشیدم، اینا رو دکه دکه دادم، پس آمدم. شما هر میلودی رو میتونین انتخاب کنین. من میلودی که انتخاب کردیم از پا شروع میشه. همراه یک انگشت دوستای عزیز، آهنگ فقط یک ملودی است که از یک ملودی ساخته شده و البته این آهنگ ریتمش 7-8 تایم سیگنیچر است. میریم دوستای عزیز این آهنگ در مغولی با تمپوی 30 تمرین میکنیم. در اپلیکیشن می دوست ما که ما همیشه از اینها یادآوری کردیم. میریم و یک جای کار میکنیم.